سلام علیکم. اکی اسکندر. ما اومدیم سر نیهال ها. خیلی گرم است اینجا. ترکیه امسال خیلی گرم است. اروپا هم همه جا پژار شده است که 55-57 درجه گرم. و همین گرمی ها بسیار تاثیر کرده به دست پیوندو. خب باز من نشان میدم بعضی پیوندو بسیار خوشرو، بعضیش خوشرو نه. من هم اینجا مثلا گیریم، من هم نبینید، من این پیوند گرفتگی بسیار خوشرو، من اینش هم گرفتگی، این بینید چقدر خوشرو شدگی، من اینش با تماما خوشرو شدگی. اما اینش من تازه کنم این بهوی نو برام نگیشه، اما اینش مردگی، اینش هم مردگی، همه خیلی تقریبا نصفش شدگی، نصفش. خب من اینش هم نه سبز دوست، این بینید مردگی نیو، ولی نه اکن حرکت میکنه از هوای گرمش سپید نکرده و سبز دم به بعضش. خب من اینش هم ولی کبوت نمرده است، همون سبزدگی هم نیست که می سبزد، ولی 4 ماه دیگر وقت است همه خیلی می سبزد انشاءالله. یعنی همه خیلی که من این بینید چقدر خوشرو سبزده است. اینش هم بینید کبوت همون نمرده است ولی اکنون نو می سبزد. ولی من bu da açmış bir yaprağını. من اینم کشوده شده است. Bu da açmış. Nasıl? اینش با کلانتر شده است. خیلی همه خیلی دوام یافته است که عجایب عجایب. خیلی نو این خیلی خیلی حال عجایب میشه. از هر شبش. میبینید چقدر کلان شده است، چقدر اونشم اینجا سبز است. اینم درست میگه، من اینم زنده است اما حالا سبز است. buradaki adamın eli değmiş. Bak اینجا budur. اینا یک بار 2 هفته به همه قلاب چیز علف سبزدگی اینا تازه میکنه. تازه ما گفتیم با قوت زمینوشون که های تیز میشه، علف میبرد تیز تازه کردن در کنم دیگه. انا اینم بینید دوتا، من اینش هم گرفتگی، انا این بیخش اینش هم گرفتگی. های عموما که اینجا خیلی زیاد است، خیلی